سلام. چطورین بچه‌ها، خوبین؟ امروز قرار راجع به یه موضوع ترسناک در عین حال پرماجرا صحبت کنیم به اسم سرطان. همه چیز از یه سلول معیوب شروع میشه. سلولی که دیگه نمیتونه اونجوری که هست خودشو تکثیر کنه. دقیقاً درسته. همونطور که احتمالاً شما هم بدونین، سلول‌های بدن انسان یا هر جانور دیگه‌ای توی هسته خودش یه ماده‌ای داره به اسم DNA. اون DNA حاوی کلی اطلاعات ژنتیکیه که اگر ناقص کپی بشه یا حالا یه اتفاق بدی براش بیفته، ممکنه که سلول‌های نسل بعدی دچار جهش ژنتیکی بشن که این جهش ژنتیکی بعضی موقع خوبه و بعضی موقع بد. توی داستان سرطان ما این جهش ژنتیکی از نوع بدشه به خاطر اینکه برنامه ریزی سلولی رو به هم میریزه. سلول‌های بدن انسان جوری به وجود اومدن که متوجه میشن که کی موقع تکثیرشونه و چه زمانی موقع مرگشونه. کاملا درسته. و زمانی که بعد از یک تقسیم اشتباه قطعه‌ای از ژنتیک یک سلول به اشتباه کنده بشه یا جا بمونه توی اون تکثیر، باعث میشه که این اطلاعات زمان بندی شده سلولی از بین بره و اون سلول شروع کنه به رشد و تکثیر بی‌رویه. توی مراحل اولیه وقتی همچین اتفاقی واسه سلولا میفته، نه چیز خیلی بدیه نه چیز خوبیه. یعنی یه چیزیه که هیچ اهمیت خاصی نداره. بله درسته. ولی ممکنه طی چند هفته به چیز تبدیل بشه به صدها و یا هزاران سلول سرطانی که اومدن از نسخه اولیه تکثیر شدن که متاسفانه همشون دچار ژن‌های معیوبن، DNA اشتباه دارن و همین موجب میشه که بدن توی این مرحله دچار یه سری مشکلات بشه. تومورهای در حال رشد هم مثل سلولهای طبیعی بدن انسان نیاز به اکسیژن و مواد غذایی دارن. پس اگر بهشون نرسه 100% میمیرن دیگه. بعضی از سلول‌هایی که جهش پیدا کردن توانایی این رو به دست میارن که بتونن رگ‌های خونی بسازن. یعنی دقیقاً عین یکی از اندام‌های بدن ما یا قسمتی از ماهیچه و گوشتمون، اونها هم اینقدر به درک میرسن که بتونن رگ خونی بسازن. چرا رگ خونی رو میسازن؟ به خاطر اینکه مواد غذایی، اکسیژن به راحتی در دسترسشون قرار بگیره. رشد این تومورها باعث میشه که سلول‌های بدن انسان که اطرافشن گرسنه بمونن و تغذیه نکنن و چیزی بهشون نرسه در اصل. واسه همین اونا از گرسنگی میمیرن و همین امر باعث میشه که سیستم ایمنی بدن انسان به این نقطه خاص جذب بشه. دقیقاً درسته. بذارید این مثال بزنم که بهتر جا بیفته. تصور کنید که یه محله خاص، حالا توی تهران مثل محله باغ فیض، یهو تصمیم بگیره که دیگه عضوی از تهران نباشه. همه چی عادی به نظر میرسه تا زمانی که این شورشی هایی که توی اون قسمت هستن شروع میکنن به ساخت ساختمون های عجیب غریب. همه چی توی خیابون پخش و پلاه و یه جورای بی‌نظمی داره به وجود میاره. اما تا جایی که کسی کشته نشه و بوی تعفن مرگ و میر اون اطرافو نگیره، کسی با اون کاری نداره انگار. خب تا زمانی که مردم کم کم متوجه میشن، پلیس کم کم متوجه میشه که اونجا داره اتفاقای عجیبی میفته. اونجاست که میره، جذب میشه و یه کارایی رو میخواد انجام بده. دقیقاً. و سیستم ایمنی بدن ما هم با بوی سلول‌های مرده است که فعال میشه و متوجه میشه که اونجا یه خبرایی هست. تو این مرحله است که ماکروفاژها میرن و این سلول‌های سرطانی رو از درون شروع میکنن به خوردن. یه نکته باحالم بهتون بگم، خیلی جالبه، انگار که اینا به یه سیستمی مجهز شدن اما به صورت شیمیایی. چرا میگم باحاله؟ چون که این ماکروفاژها یه ماده‌های شیمیایی خاص از خودشون آزاد میکنن که انگار یه سیگنال به کل بدن میفرستن که آقا سلول‌های سرطانی اینجاست، جای دیگه نرین، دنبالشون نگردین، من پیداشون کردم. همون لحظه کل پلیس بدن میریزه تو اون نقطه و شروع میکنه به پاکسازی کردن.
یه نکته دیگه هم دوست دارم بهتون بگم، این خیلی جذاب و قشنگه. انگار که ما یه سری افسرهای اطلاعاتی داریم که میان لاشه‌های سلول‌ها رو جمع‌آوری میکنن و نمونه‌هایی از سلول‌های قبلا موجب اشتباهات یا درگیری‌های تو بدن شدن رو انگار لیستشون رو دارن و اونا رو تحویل میدن به یه سری نیروهای ویژه به اسم سلول‌های تی. میتونید برید راجع بهشون تحقیق کنید و بدونید که دقیقاً اینا چه کاری تو بدن میکنن. دشمن اصلی سرطان دقیقاً همون سلول‌های تی بدن انسانه که جزء گلوبول‌های سفید، یعنی تو خانواده اونا قرار میگیره. یه لیستی از اونا رو در اختیار اون سلول‌های تی قرار میده که سری بعدی به محض مشاهده شدن یکی از اونا سیستم ایمنی دیگه مثل قبل عمل نمیکنه، یعنی فعال داره میچرخه. هر وقت اون چهره رو ببینه پدرش رو در زمانی که سلول‌های تی به اون ناحیه میرسن، اون ناحیه که تومورها هستن، به اون ناحیه میرسن، جلوی رگ‌های خونی که منتهی میشه به اون قسمت رو میگیرن و میبندن. میدونی مثل چی میمونه؟ مثل اینه که یهو مأمور برق بره برق یه ناحیه رو قطع کنه و دیگه برق نرسه به اون قسمت. خیلی جالبه به خدا. بعد از این مرحله تومور که بهش دیگه غذا نمیرسه، تمام سلول‌ها شروع میکنن به مردن و ماکروفاژها هم دونه دونه تمام اون سلول‌های مرده رو میخورن، هضم میکنن و توف میکنن. اینجا بدن من و شما از شر تمام اون سلول‌های سرطانی که نمیشه بهش بگیم ولی مخرب رها میشه و پاکسازی میشه. دقیقاً این مرحله که تا اینجا بهتون توضیح دادیم شاید روزانه تو بدن شما اتفاق بیفته، تو بدن تمام انسان‌ها به صورت ساعتی. حتی تمام سلول‌های ما در حال مبارزه با یک مشکل این شکلی هستن، اما این اتفاقات طبیعیه و آسیبی به بدن شما عملا نمیزنه تا زمانی که یه مقداری موضوع جلوتر میره و وخیم‌تر میشه که در ادامه ویدیو قراره راجبشون صحبت کنیم. یه نکته خیلی مهم میخوام اینجا بهتون بگم و اون این هستش که درسته که ما سلول‌های جهش یافته و سرطانی از انواع مختلف داریم. بعضیاشون ضعیفن، زود میمیرن، بعضیاشون خیلی قویان، دیرتر میمیرن، بهتر جهش پیدا کردن. اما یک نکته ناامید کننده و بد اینجا هست که باید بهتون بگم. اگر یکی از اون سلول‌هایی که تو دودمان خودش از همه قوی‌تره زنده بمونه، این بار یاد گرفته که اگر جایی باشه که جلوی چشم باشه زود پیداش میکنن، علائم خاصی از خودش نشون بده زود پیداش میکنن، پس هوشمندانه تر عمل میکنه. ببین این دست خودش نیست که بگی مثلا داره فکر میکنه به این داستان. جهشی که توش به وجود اومده توی اون سلول خاص باعث میشه بهتر بفهمه. خب به خاطر همین وارد اندامی میشه که اونجا شاید زیاد گشت و گذار توش نیست، جای قایم میشه که کمتر در معرض دید گلوبول‌های سفید باشه و یه سری کارهای خاص دیگه میکنه که در ادامه بهتون میگم. دقیقاً درسته. و اینا به مرور زمان یاد میگیرن که کمتر اکسیژن مصرف کنن. میدونی مثل چیه؟ مثل شورشیایی بودن که تعریف کردی. اونا بعد از جنگ اول تازه یاد میگیرن چجوری باید بجنگن و اینا هم کم کم یاد میگیرن که چطور رفتار کنن. این چرخه‌ای که براتون توضیح دادیم بارها و بارها و بارها تکرار میشه و اون سلول جهش یافته کم کم جهش‌های بهتری میافته. یعنی هر روز هی بهتر و بهتر میشه تا جایی که متاسفانه ما میرسیم به سلول‌های سرطانی. یعنی یک سلولی که توی جهش یافتنش بی‌نظیر عمل کرده و الان میتونه در برابر سلول‌های گلوبول سفید بدن و ماکروفاژها، سلول‌های تی مقاومت کنه و اونها رو یه جورای گول بزنه، بپیچونشون. یه سر قرصا هستن که باعث میشه سیستم ایمنی سرکوب بشه. مثلا بعد از اینکه یه عضوی رو پیوند میزنن. کاملا درسته. سلول‌های تومور و یا سرطانی که جهش پیدا کردن دقیقاً یاد میگیرن برن دست بذارن روی همین نکته. یعنی انگار که سیستم ایمنی ما یه کلید داره و اونها دیگه میتونن اونو خاموش و روشن کنن. پس این سلول ها یاد گرفتن که چجوری بیان و گیرنده های مربوط به مهار کننده های مغز رو کنترل کنن که سیستم ایمنی یه جورایی سرکوب بشه. درست. بعد از این اتفاق دیگه سلول های سرطانی الان در برابر حمله سیستم ایمنی یه جورایی محافظت داره میشه. خب اینا میرن توی یه محله خاص از بدن، حالا میگم محله، شما همون شورشی ها رو در نظر بگیرید،
زمانی که نیروی پلیس یا امنیتی وارد اون ناحیه میشه، خب اینها انگار که یک حکم اشتباه از دادگاه براشون صادر شده، پلیسا میگن که این ناحیه اوکیه، ما کاری باش نداریم. میخواد شورش کنه، هر کاری میخواد کنه، آقا مثلا ریاست جمهوری اومده تایید کرده، قوه قضاییه تایید کرده، اینا حقشونه این کارو کنن. دقیقاً همین اتفاق برای اون بافت از بدن ما میفته. یعنی یک رأی جعلی داده میشه دقیقاً که دیگه سلول‌های ایمنی با اونها کاری نداشته باشن. شروع میکنن به تکثیر شدن توی یک ناحیه خاص، توی یک اندام خاص. بعضیا دیدین که یا سرطان روده دارن، پوست، نمیدونم هر چیز دیگه. پس این سلول‌ها توی یک اندام خاص تجمع پیدا کردن و الان دیگه دارن به خوبی رشد میکنن و کم کم دارن همه جا رو آلوده میکنن. حالا یه چیز دیگه، تا حالا شنیدین که میگن طرف سرطان خوشخیم داره یا بدخیم داره؟ میدونی دقیقاً منظورشون چیه؟ اگه این محله همونجا سر جای خودش بمونه، خب این سرطان خوشخیمیه و جراح میتونه خیلی راحت جراحی کنه و اون ناحیه رو خارج کنه. اما اگه این محله نیرو اعزام کنه به بافت‌ها و قسمت‌های دیگه بدن، به این سرطان میگن بدخیم. یعنی این که اگر شخص بره مورد جراحی هم قرار بگیره، بعد از این مدتی ممکنه که از یه نقطه دیگه از بدنش اون سرطانه دوباره بافت رو درگیر کنه و کم کم همه چیز رو از بین ببره. توی این مرحله است که حالا با پرتو درمانی یا با شیمی درمانی شروع میکنن به کنترل کردن و مهار کردن اون سرطان بدخیم تا جایی که بشه. البته نکته نهایی و آخری که دوست داریم بهتون بگیم در مورد این هستش که یه جورایی این یک رقابت بی هدفه. میدونید چرا؟ دقیقاً به خاطر اینکه در نهایت بعد از اینکه فرد میمیره، هم اون سلول‌های سرطانی میمیرن و هم خود اون شخص میمیره و عملاً یک رقابت یا یه مسابقه بیخودی اینجا شکل گرفته. خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو هم همراه ما بودین. امیدوارم که از این بحثا خوشتون بیاد، چیزای جدید یاد بگیرین و ما رو دنبالم بکنین. یعنی با سابسکرایب کردن، لایک کردن و کامنت گذاشتن یه جورایی به ما انرژی بدین که ما برگردیم و ویدیوهای باحالتری براتون بسازیم توی کانتنت فارسی. بازم ممنون که ما رو میبینید و خدافظ.